روز یکشنبه وزیر کارهای خارجی روسیه سرگئی لاوروف کشورهای عرب و قطر را به مذاکرات مستقیم برای رفع اختلاف نظر و احیای اتحادیه ممالک منطقه دعوت کرد. در شهر جده عربستان سعودی بعد گفت و شنید با وزیر کارهای خارجی عربستان سعودی عادل الجبیر لاوروف گفت ما تصدیق کردیم که جانبداری حل اختلاف ها با واسطه مذاکرات مستقیم هستیم که در آن نگرانی ها آشکار شده راه حل با نظرگیری منفیت تمام طرف های بحث پیدا شود. ابتدای ماه ایون عربستان سعودی، بحرین، امارات متحده عرب و مصر قطر را با پشتیبانی از تروریسم متهم کرده روابط با این کشور را قطع نمودند. در نشست مطبوعاتی وزیر سعودی بار دیگر تکرار کرد که برای رفع اختلاف ها و احیای روابط دیپلماتی قطر باید 13 طلب کشورهای عرب را اجرا کند. قطع پشتیبانی و سرمایه‌گذاری تروریسم، قطع تقدیم پناهگاه به خارجیان فراری، متوقف نمودن توسعه نفرت و افرادگرایی در منطقه، قطع دخالت در امور داخلی ممالک دیگر. این همان 13 طلب می باشد که به توسط کویت به قطر رساندیم. تا زمانی که قطر این تقاضاها را اجرا نکند، موقع کویت و ایالات متحده آمریکا تلاش دارند در بحث سه ماهه کشورهای عرب با قطر میانه روی کنند. ترکیه باشد به نشان دستگیری از قطر به این کشور ثروتمند سرباز ارسال نموده است.